خدا ما که آمدیم دستم خالی از اعمالمان که دادم بکشه. خدا از رفتار و کردار من خدا دستم خالی از چیزی ندارم. خدا امشب دستار بیخانم میاره حسین زهرا. اون زمان بر زینب اهل بیت خیلی سخت گذشت کرد. اون زمانی که زینب رفت در گودال که برادرش را ببیند از برادر خداحافظی کند. یا حسین مظلوم اما رفتید یک بدن قطع یک بدن پار از سر ندارد. اون بدن را که در سمی از بالگد مال کرده تمام بدن قطع اما زینب نشناسد غیر از زینب کسی دیگر نمیشناسد بدن را. زینب خودش را خم میکند. اون شمشیر شکسته ها و نیزه شکسته ها را دور میاندازد. دست میبرد زیر بدن بستر برادر از سوز دل صدا میزند آیا تو برادر منی؟ آیا تو حسین مادر منی؟ آیا تو فرزند زهرایی؟ ای پار پیکر آیا توی حسین ای نازنین برادر آیا توی حسین آخه چرا سر از خاک یک لحظه بر نداری؟ حق داری ای برادر زیرا که سر نداری. بردار جان خواهر از خاک تیر سر را با کاروان مگر تو از میر سفر نداره. یا زهرا اینجا نگه دختر کوچک حسین می آید از بازوی عمه زینب میگیرد. عمه تهازان شمن عمه جانی اون بدن بستر از کجا این بدن کده از کجا زینب بای جانسوز مگرزید دل عمه این بدن که سر ندارد. این بدن کده بدن بابای مظلوم حسین یاسین. نمیدونم آن دختر چگونه خودش را در بالای سینه بابا اندازد. با اون دستهای کوچک سینه بابا در بغل میگیرد. حسین آرام جانم حسین روح روانم. دشمنت کشت ولی
الظالمین